سلام، خدا کنه که جور و صحتمند و سرحال باشین. امروز در مورد تحلیل ارزهای دیجیتال صحبت میکنیم که بیت کوین و اتریوم در کدام حالت قرار داره. آیا وقت خوب برای خرید آلت کوین ها است؟ چند روز میشه که بازار کمک اصلاح داره است. آیا اصلاح دوامدار بوده میتونه یا اینکه کوتاه مدت است؟ و اینکه بچه ترامپ 80 میلیون دلار از بیت کوین و کریپتو سرمایه گذاری بالای از اینا پیدا کرده. خب اگر پدر من ترامپ می بود شاید 80 نه شاید 500 میلیون پیدا میکردم، چون تمام خبرها را پیش از اینکه داخل مارکت به اینا خبر میشن و همه چیزا پیش خودشون هست. حالا ما هم از اینکه زیاد اگر نبودیم کم هم نبودیم، یعنی قبل از اینکه ترامپ داخل ریاست جمهوری خود بشینه ما ویدیوهای میساختیم که بیت کوین 1 لک دلار آمریکایی میشه و بیت کوین 80000 دلار آمریکایی میشه و نه فهم 1 لک 20000 میشه و اینا میشه. ولی فعلا هم براتون میگم که بیت کوین میتونه که بالاتر از قیمتایی که فعلی هست رو ببینه، خیلی خیلی هم بالاتر. ما شما معذرت میخوایم کما که صحت ما خوب نیست، من زکام یا سرماخوردگی میگه از است. وقتی طرف کامera سر میکنم نورایی که در پیش روی خود مونده اذیتم میکنه، از خاطر ما کوشش میکنم پوینتر رو ببینم زیادتر طرف کامera نبینم که نورا اذیت میکنه. فقط خواستم در این حالت هم برای شما یک ویدیویی بانم و بدبختانه که بچه‌ای که در افغانستان هستن تریدرهای بسیار قوی داریم در افغانستان، اونا نمیتونن کار بکنن به خاطر اینترنت ضعیف است و اصلا وجود نداره. اینترنت های سالینگ فعلا داخل افغانستان فعال شده است، ولی بازم ببینیم که چی میشه و خداوند مهربان است. ان شاء الله که ظلم و ستم یا اساس از بین بره و مردم بتونن آزاد زندگی بکنه. و خیلی هم متأثر هستم برای بچهای افغانی که نمیتونن امروز ترید بکنن، نمیتونن امروز از سوشال میدیا عاید داشته باشن و کارهای خود پیش ببرن. ولی بچه‌ای که فعلا فعال هستن و کسایی که ویدیو ما رو میبینن، اگر از افغانستان ویدیو میبینن لطفا در کامنت نوشته بکنین که از افغانستان میبینین که دل ما هم جمع شه که حداقل اینترنت وجود داره و مردم میتونه که ببینه. و از هر کشور دیگه اگر هستین خوش میشم اگر بنویسین از کجا هستین. خب خبرهای تازه گفتم که بچه ترامپ تونست که 80000 اگه بگیره و دیگه جای میگه که 150 میلیون کریپتو از میلانیاز هیرز هاو هی دید چه قسم انجامش داد یا رقم مهم نیست. بیاین بریم داخل چارت ببینیم که چارت هستی چی خبرها هستن. اولتر از همه باید ببینیم که از واچ لیست که ما داریم کدامش رشد کرده. چیلیز است، پینگو است، هایپرلینک است، ایرو است، اینی است، اینی که چند وقت پیش هم برای شما گفته بودم خوب است. ولی اینجا مثلا کمتون سیو سود کردیم که بچه‌ها اینجا باز دوباره خریدیم، بازم نسبت به نقص نسبت به فایده هستیم، ولی مثلا از این خوب فایدهش گرفتیم. داد همچنان در منطقه خوب قرار داره مثل دفعه قبل وره دلیلی می داشته باشیم. روان خیلی زیاد فنار جمع کرده تا وقت یک بار اگر انفجار بکنه مثل از این وره ظرف چند روز میتونه ببینید ظرف چند روز قدر رشد کرده. ظرف 22 روز 170% طرف 200% ظرف تقریبا یک ماه بگیره. خب بریم داخل اواکس اگه ببینیم 30 دلار است قدر پایین نامد از قیمتی گفتیم تا بالا است. میریم بیت کوین در بازار آمریکا میبینیم. بازار آمریکا اینجا که میبینین منطقه گپ معاملاتی CME است که اینجا باید بازار پایین میاد که نامد تا بالا. اینجا گپ معاملاتی دیگه تا این فرم 400 اگه ببینیم داره امکان بازار زیاد میره که به گپ معاملاتی اینجا پر بسازه قیمت میباشه 11000 یا اگر قیمت از اینجا بازخورد منفی بده میتونه که تا کجا بیاد تا قیمت 10000 9000 به. اگر مثلا منطقه کف بلندتر است اگه بار قیمت بازار بیاد اینجا تاییدی بده و پس دوباره بالا رشد بکنه و یک سقف بلندتر بزنه یا اینجا یک سقف بلندتر بزنه پس دوباره بیاد، برای ما نشان دهنده ازی است که بازار میتونه که زیادتر رشد بکنه و برای طرف ایتیج بره. اگر بازار بیاد از اینجا حالا مثلا تا اینجا بلندتر پس دوباره این منطقه را بشکنه رو با پایین، مثلا از اینجا به اینجا بعدش میتونه که پس پول بک بزنه به این قسمت و این قسمت پس دوباره ریزش باشه رو با پایین بیاد و پایین که بیاد تا کجا میاد تا قیمتای میاد که اینجا گفتیم قیمتای 92000 93000 یا بتونه که قیمت بیاد پایین و از اینجا شروع بکنه رشد خود رو بالا و قیمتای ایتیج های جدید خود به ثبت برسونه. و همچنین امکان از این میره که بازار از همین جایی که هست زیادتر رشد بکنه تا این فریم روزانه را اگر من ببینم تا این فریم روزانه روندش البته اینجا که نزولی است هی بالا میره هی پایین میاد. بعد زمان میریم بالا سرمایه گذاری زمانی که این منطقه‌ای که هست رو بالا بشکنه و یک تاییدیه بده بعدش هم میتونن که بالا برم، ولی نه فقط با دو دونه کندل سبز یا سه دونه کندل سبز ما برم وارد بیت کوین شوم. چقدر فایده از اینجا ما میگیریم ببینین. خب ریسک و ریوارد چقدر است. اگری که ایتیج بزنه از اینجا تا به ایتیجش تقریبا 6.85% ما فاصله داره. اگر به اصلاح بکنه چند درصد اصلاح میکنه؟ تقریبا 20% اصلاح میکنه. 3 برابر نقص متحمل میشم. از خاطر مطمئن میشم اول اینجا رو بشکنم رو بالا. اینجا پس دوباره تاییدی برام بده مثلا
که ما بتونیم تا ETH امروز بگیریم 4-5% بگیریم، اگه 27000 نعمتش اگه 30000 سودایش بکنم. ولی فعلا برای من ارزش نداره که با اون قدر بالایش بیام سرمایه گذاری کنم. چرا؟ ولی ایتریوم قشنگتر از نسبت به ای اگر بخواید کوتاه مدت بالایش ترید بکنین. ایتریوم USDT تا فرم روزانه دیلی است، روندش ببینید فعلا داخل یک ویج قرار داره. ویج زیرا که ببینید اینجا یک ویج معاملاتی بر خود شکل داره است. ایتریوم تا این فرم هفته‌وار اگه ببینیم روندش آنچنانی قشنگ نیست تو کندل که اینجا داده، ولی باز همین منطقه میتونه منطقه تقاضایش باشه. تا این فرم روزانه ببینید دقیقاً داخل منطقه تقاضای خود است که ما میتونیم منتظر زی باشیم $4500 آمریکایی شه تا چند روز پیش روی به اینجا برای ما تست بده یا تاییدی بده، یا که یک کندل بزرگ بیاید به این شکل، یک کندل بزرگ بیاید به شکل بشکنه اینجا را، کندل بعدش هم اینجا بیاید شکل بیاید یک پول بک به اینجا بزنه، مثلا به شکل پول بک بزنه، بعدش دوباره روند کندلات تغییر بخوره. حالا شاید بگید من کندلا یار نمیفهمم چه قسم از فلان بسمدان. داخل ویدیو پلی لیست 0 تا 100 ویدیو اولش که ویدیو در مورد 0 تا 100 پرایس اکشن برای شما آموزش دادیم که چگونه شروع بکنید و 0 تا 100 هم است. در اونجا داخل پرایس اکشن که ویدیو 3 ساعته 4 ساعته است، اگر شما ببینید متوجه میشین که من در مورد چی صحبت میکنم. اگر نوستین برین یاد بگیرید به شکل رایگان است. و اینجا قیمت اگر به پول بک بزنه از اینجا پس دوباره میتونیم که بالاتر بریم، قیمت های 5500 یا و حتی بلندتر از اون هم ببینیم. البته چون نظریه ها فعلا درباره ایتریوم زیاد است، میگن که ایتریوم میتونه که رشد بیشتر داشته باشه تا 8000 و 7000 ببینید مثال که پیش روی است، ولی ما و شما منطقی باید عمل بکنیم. منتظر از باشیم که مناطق درست شکل اساسیش شکسته شود رو به بالا تا بتونیم که تغییر روند ما بگیریم. در غیر صورت میتونیم منتظر باشیم قیمت‌های پایین‌تر ببینه. در صورتی که ما میتونیم این کارو بکنیم، در صورتی که اینجا به برای ما یک کندل تاییدیه بده. تمام. خب اواکس میبینیم تا این فریم هفته‌وار اگه براتون بیارم بریم که چک بکنیم که اواکس به کدام طرف روان است. این قیمت‌ها بود که ما اواکس همیشه وقت براتون میگفتیم که منطقه خوب برای خرید است. حالا این منطقه تقاضا برای اواکس قیمت پس دوباره پایین به اینجا میخریم میشه. این کندل رو ببینید، کندل اول مثلا 5 بار بسته شده، میخواست بسته شده ولی پایین تر رفته، پس دوباره خریدارا خریده شده هفته‌وار، یعنی هفته گذشته چی گپ بود داخل اواکس. اینجا یک پول بک رو میتونم ببینم تا این فریم اگه هفته‌وار روزانه بکنم میبینین که اینجا دو کندل شکل گرفته، یک کندل 5 بار رو بالا، یک 5 بار رو پایین، بعدش دوباره بازار ریخته. ولی اینجا نشان دهنده ازی است که بازار دوباره خریداری شده. وقتی خبرها بعد آمده بود بیت کوین ایتریوم ریزش کرد ولی اواکس رشد نکرد. نشان دهنده ازی است که بازار وقتی سقوط میکنه زیادتر مردم نمیخواد که اواکس بفروشه، ولی لیمیت های خرید هم گذاشته بودن که لیمیت ها پوره شده و قیمت رو بالا سوار و قیمت $36 آمریکایی دید. حالا اگه تا این فریم هفته‌وار ما ببینیم روند برامون نشان میده که میتونه قیمت، حالا ببینیم نظر بر روند قبلیش که روند قبلی چند درصد از اینجا رشد کرده. از اینجا رشد کرده مثلا 250%، رشد کرده 210%. حالا مثلا 250 210% اگه بگیریم 180% هم برای ما کافی است. مثلا 200% بگیریم اینجا 200% $46 آمریکایی است. یعنی که از قیمتی که فعلی داره تا $46 آمریکایی مثلا میتونه که 50% دیگه هم رشد داشته باشه بازار، 50% دیگه. و بهترین شب اون واسه که $50 سودا بکنیم اواکس خدا و قیمتایی که اینجا ما گفتیم اگه تا $50 تو بر سودا بکنیشه میشه مثلا 130% و تو فایده میده. 130% بد نیست. تا این فرمای هفته‌وار دور بکنیم ماهوار ببینیم. روند ماهوار اواکس که یعنی ماهانه اگه شما خرید بکنین روندش سعودی است. ببینید یک کانال ساب دو کانال سه کانال چهارمین فعلا که جور شده است. یک ماه دیگه با زمان میبره تا یکی بسته شود. اگر یکی کندل بیاد دوباره اینجا مثلا بسته شود 30% بالا 39 40 بسته شود، میتونیم کندل دیگه 50 بسته شود ماه دیگه، یعنی 2 ماه 3 ماه زمان میبره و بعدش قیمت ها بیاد بالاتر و این منطقه‌ای که مثلا برای خود ساخته یک ویج رو بالا بشکنه و قیمت بتونه که بالا و بالاتر بره. قیمت های چند $101 آمریکایی. اگر از اینجا در ماه گذشته پیش روی $101 مثلا یا قیمت $100 آمریکایی رو ببینن 227% سود نشون میده. از اینجا اگر بالا بره و ETH جدید بزنه 380 یا 400% 380% سود نشون میده که $147 آمریکایی بشه. من یادم میاد که وقت اواکس به می اندازه بود. اینجا رو ببینین به می شکل مثلا اواکس می اول یک شادوی بلند میزنه، بعد شادوی بلند دوباره کمکی میریزه و شروع میکنه رو بالا رفتن و هر بار هم که بالا میره شادوی بالایش بیشتر میشه و اینجا میبینه شادوی بالایش بیشتر و اینجا همچنان بیشتر شده است. ولی البته اگر شما میخواین که ریسکی کار بکنین اواکس براتون میتونم پیشنهاد بکنم که بخیر نشه، ولی مثلا اگه کل پولتون داخل اواکس بندازین هم کار درست نیست. پینگو 9% رشد کرده تا این فریم هفته‌وار اگر ماهوار است. اگر هفته‌وار ببینیم روندش چندون روند فعلا نداره، ولی من اینجا یادم هست که ویدیو قبلی در مورد پینگو برای شما ساخته بودیم
اینجا ساخته بودیم ارز پینگو تقریبا چند 400-500% همه سود کردن، نوش جان همه، ولی فعلا هم میتونه که رشد بکنه. ولی ما فعلا به این منطقه نمیخوایم که بالاش سرمایه گذاری بکنیم. هفته بارش هست جالب برای من نیست، یک میم کوین هست و پول خود نمیخوایم که بالای میم کوین به این اندازه وارد بکنیم. اینا چرا اینه؟ اگر ما و شما بریم چک بکنیم روندایی که ساخته برای خود، حالا ببینیم اندازه‌گیری های شده دقیق ما اینجا وارد بکنیم. اگر اینجا فرض کنیم کفش باشه، قیمت بعدی بتونه 1.16 دلار آمریکایی باشه که از اینجا مثلا تا به اینجا 118% سود نشون، 120% سود برای ما نشون میده که اگر شما مثلا 100 دلار امروز بخرین اونجا میشه 120% فایده میکنین، میشه 220 دلار فکر کنم، 120% فایده میکنین. اگر 1000 بگذارین میشه 2200 میشه پیسهتون. اگر شوه، اگر نشوه که بدبختتون نکنه. قیمتش میاد پایینتر و قیمت های 0.32 یارو میبینه، حتی قیمت 0.46 اگر ببینم 46 50 70 47 من خرید خود زدم، نمیخوایم بفروشمش زودتر. و قیمت هایی که رسم کردیم اینجا مناطقی هست که بازارش واکنش نشون داده همیشه وقت و فعلا هم منتظر واکنش خواد بودیم این منطقه و منطقه بالایی. و این که لگای حرکتی هست، هر کس خواستار اثنا یا اینه بود میتونه که بالای سرمایه گذاری، اگر ارز بده نیست. و در کل ماه اکتبر برای بازار یک ماه اکتبر است، یعنی که قیمت بلند میبره و میشه وقت اگر در شما در چارتا نگاه بکنین، چارتایی که در مورد اکتبر صحبت کرده داخل بازارهای مالی خصوصا کریپتو، اکتبر به نام اکتبر بوده، یعنی قیمت ها میشه وقت بالا رفته، 70-80% مواقع قیمت ها در ماه اکتبر بلند رفته و به نظر من در این ماه میتونن که بازار پامپ بکنن و قیمت بالاتر را بازار ببینه، خصوصا ایتریوم، خصوصا آلت کوین ها، چون که بسیار منتظرش ماندیم و تا قبل سال نو بتونه که یک بازار پامپ شه و مردم فایده های خود بگیره. مثل همین میمونه که قبل از سال نو همه بیزنس ها یا خیلی رشد میکنن چون مردم میخوان مصرف بکنن، سفر بکنن، همه چیز، ولی قبل از بازارها یک پامپ میشه که مردم بتونن که پول رو برای خود به جیب خود جمع بکنن، از خود سرمایه گذاری میکنن 2-3 ماه دیگه و میتونن که 2-3 ماه دیگه بازار پامپ شه. فدرال رزرو نرخ بره پایین آورده رئیس، پول ساتر چاپ شده رئیس و تمام از اینا باعث از این میشه که بازار رشد بکنه. وقتی بازار رشد بکنه به این معنی است که ما تو فایده میکنیم و چی وقت ما تو فایده میکنیم؟ زمانی که ما در وقت خوب بیایم ارزها رو بخریم، نه در وقتی که ارزها خیلی زیاد بالا رفته باشه. شاد و خرم و سرحال باشین. الله حافظ، نگهدار همه شما عزیزا.